الان اسکرین خوب هست؟ اینا رو خوب میبینید؟ اگه اوکی رو دادین من برم ادامه بدیم. شروع. خب حل. به نام خدا. به این کارگاه خوش اومدید. من اول یه معرفی از خودم بکنم. محمد صادق سلیمی هستم. کوچیک کنیم که اسکرین بهتر. محمد صادق سلیمی هستم. ورود 97 کامپیوتر بودم. بعد به داده فوتبال علاقه‌مند هستم ولی متخصص نیستم. خودم رو متخصص نمیدونم. صرفا فعلا یه علاقه‌مند میدونم که رفته دنبال بکنه و اینا. هدف از این رو هم یه حالت دوره همینطوره که دوره هم یاد بگیریم و من هم همراه شما یاد بگیرم و شبکه سازی اتفاق بیفته. اگه کسی علاقه‌مند بود پیام بده تا در مورد چنین پروژه‌های بیشتر با هم صحبت کنیم و بیشتر با هم یاد بگیریم. و یه سری پروژه شخصی حالا تو داده‌های فوتبال دنبال میکنم. مثلا توی پاییز توی یه آکادمی تو بوشهر پیششون بودم. یه آکادمی فوتبال بود، آکادمی جوانان رو پیششون بودم و یه تحقیق رو روی ضربات کرنر انجام دادم و بهشون ارائه دادم. بعد دیگه بوشهری هم هستم. این تصاویر هم تزیین نیست دیگه. احتمال داره در ادامه هم پروژه های شخصی رو حالا یا ریسرچی پژوهشی چیزی رو تو داده‌های فوتبال پیش ببرم. و قبل از اینکه شروع بکنیم من اول شرکت استاتبوم رو معرفی بکنم. شرکت استاتبوم همون شرکتیه که این داده های متن بازی که ما الان تو این کارگاه میخوایم باش کار بکنیم و در اختیارمون قرار داده. این شرکت خب داده های فوتبال رو جمع میکنه، حالا به شیوه های مختلف. از کامپیوتر ویژن استفاده میکنن، از یه سری اپراتور استفاده میکنن، بعضی از داده ها رو دستی وارد بکنن و اینا. با تیم های مختلف قرارداد داره. مثلا الان 4 تا از این تیم هایی که باشون قرارداد داره و اینجا عکس ازشون گذاشتم. مثلا فدراسیون فوتبال بلژیک، لستر سیتی، آس روم، والورهمپتون و خیلی خیلی از باشگاه دیگه. حتی با یوفا و چمپیونز لیگ هم قرارداد داره این شرکت. بعد دیگه کاری که میکنه اینه که کار دیگه شون اینه که نوآوری بیارن تو داده های فوتبال و یه کنفرانس سالانه هم میذارن تو زمینه داده های فوتبال. بسل باشیم. یه کنفرانس سالانه هم میذارن که شما میتونید ریسرچ پروپوزال بدید. بعد که ریسرچ پروپوزالتون تایید بشه داده هاشون رو در اختیارتون قرار میذارن. و یه نکته هم من حالا بس اسم فدراسیون فوتبال بلژیک اومد اینم بگم که فدراسیون من دیدم این حالا برای کامپیوتریا و بچه های دانشکده و اینا جالب باشه. اونا هم فدراسیون فوتبال بلژیک هم مثلا شما میتونید ریسرچ پروپوزال بدید. یه نالج سنتر دارن، میتونید پروپوزال اونجا بفرستید. اگه از طرحتون خوششون میاد میتونن داده هاشون رو در اختیارتون قرار بذارن و در اختیارتون بذارن و استفاده بکنید ازش و ریسرچتون رو انجام بدید. بعد دیگه حالا کم کم حالا میریم سر کد. همین شرکت استاتبوم یه کتابخونه ای رو داده که داده های اوپن سورس رو از اون میتونید دریافت بکنید. فعلا این داده ها رو داره که اوپن سورس کرده. داده هاشون خب خیلی وسیع تره ولی اینا رو اوپن سورس کردن. بارسا تو 17 فصل، لورکوزن امسال که بدون باخت قهرمان شد، آرسنال 2004 و تو فصل 2015-2016 5 لیگ معتبر اروپایی رو دیتاشو اوپن سورس داره و حالا موارد دیگه. حالا ما فعلا اینجا رو پاس بکنیم بریم یه خورده روی کولاب. یه خورده
کدی که با این کتابخونه استاتسبوم میشه زد رو ببینیم، بعد حالا دوباره به اسلاید و سوالاتتون رو اینا برمیگردیم. پرسیدین که دیتای فصل 15-16 بازیکنان یا تیم ها. الان نشون میدم که چه داده رو دادن بهمون. خب حالا از اینستال کردن و ایمپورت کردن که بگذریم، شما یه سری کامپتیشن دارید اینجا که یه تیبل بهتون میده که نشون میده که آقا لالیگا مثلا فصل فلانش آیدیش اینه، کامپتیشن آیدیش اینه، تاریخش اینه و یه سری اطلاعات میده. خب و بعد که ما اینا رو دیدیم میبینیم میخوایم حالا وارد یه تیبل داخلی تر بشیم، مثلا بریم رو لالیگا، میایم مسابقه ها رو میگیریم، حالا این کدا رو هم بعد شیر میکنیم رو کانال هم میذاریم. الان مثلا یه تیبل درست کردیم کل مسابقاتی که بارسا از فصل همون 2004 تا 2021 که مسی بوده تیبلش رو میگیریم و دوباره مثلا هر بازی یه آیدی داره، یه مچ آیدی داره و دوباره اطلاعات خاص هر بازی هست که مثلا سرمربی این تیم کی بوده، چه ورزشگاهی بوده و این. بعد الان ما کل مسابقات بارسا رو گرفتیم که 525 تا مسابقه است. حالا میریم از بین این 525 تا مسابقه کل اکشن های مسی رو میکشیم بیرون. بازیکنان مختلفی هست، یعنی همه اتفاقاتی که تو زمین افتاده و ما اینجا داریم تو این دیتا ست. بعد میکشیم بیرون داده های مسی و خب این الان تیبل داده های مسی که مسی توی کل این 17 فصل 115,000 تا اکشن مختلف داشته. اکشن یعنی چی؟ یعنی یا پاس زده، یا دریبل زده، یا شوت زده، یا توپو حمل کرده یه جایی، یا هد زده، یا توی دوئلی شرکت کرده. اینا کل داده مسی به بارسا پس 115,000 اکشن. البته فقط تو لالیگا، چمپیونز لیگشو در نظر نگرفت. بعد حالا ما میایم دوباره فیلتر میکنیم، مثلا فقط شوت های مسی رو داشته باشیم. بعد دوباره یه تیبل داریم 2356 تا سطر داریم. حالا بیایم یکی از این همین تیبل ها رو ببینیم. مثلا این تیبل شوت های مسی، این داده ها میخواستیم ببینیم از چه جنسی هست. این داده ها داده جدولی هست که خیلی ستون دارن، مثلا شاید 120 تا فکر کنم ستون دارن. الان این 100 تا شوت مسی، خب اینایی که خالی هن یعنی خب ربطی به این شوته نداشت، ولی یه دیوریشن داریم که این شوته چقدر طول کشیده. یعنی مثلا از وقتی که مسی این شوت زده تا شوت بلاک شده یا رفته وارد دروازه شده یا دروازه‌بان سیوش کرده و اینا 1 ثانیه و 14 صدم ثانیه طول کشیده. درسته؟ و هر ایونتی مثلا شوت یه آیدی داره اینجا. شما این رو بگیرید یعنی همین شوت، یعنی این یونیکه تو این ستون آیدی شوت یونیک. یه لوکیشن داره که این شوت رو ایشون از کجا زده، مسی این شوت رو از کجا زده، تو دقیقه چند زده، توپ رفته بیرون یا نه. اینا دوباره داده های پاسه که خالیه، ربطی به این سطر نداره، برای همین خالیه. بعد میگه که این شوت چه حالتی از بازی زده شده، از ضربه ایستگاهی بوده، بعد از پرتاب اوت بوده. درسته؟ من نگرانم چون صدای هیچ کسی ندارم، نگرانم صدا قطع بشه. بعد از کورنر بوده
و توی اون شوت و حالا اون موقعیت مسی توی چه پوزیشنی تو اون بازی میکرده؟ مثلا یه بازی، اکثر بازی‌ها که وینگر راست بازی میکرده، ولی خب یه بازی رفته نوک بازی کرده، مثلا مهاجم نوک مصدوم بوده، مسی رفته نوک بازی کرده. بعد دوباره مثلا پلیر آیدی داره، اینکه تیم آیدی داره، و یه ستون هم اینجا داریم ریلیتد ایونت. خب این یعنی چی؟ یعنی اینکه مثلا فرض کنید اینجا این شوته 3 تا ریلیتد ایونت داره. فرض کنید یه نفر قبل از اینکه مسی توپ بیاد دستش بهش پاس داده، اون میشه ریلیتد ایونت، یعنی مثلا پاس گلش بوده. یا مسی قبل از شوتش یه حمله توپ داشته، اونم دوباره یه ایونت دیگه است که اینجا تو این ستون ما میتونیم به اون ایونت دسترسی پیدا کنیم. یا اینکه دریبل زده قبل شوتش، مثلا این ریلیتد ایونتش 3 تا است، این 2 تا، این 1. بعد دیگه اینکه با کجای بدنش این شوت زده، هد زده، پای راست زده، مثلا با سینه زده، با پای چپ زده، و ما این داده رو هم داریم که توپ نهایت رفت کجا. این توپ عکس تقریبا میشه گفت 99% شوت هایی که اند لوکیشنشون رو 120، یعنی چی؟ یعنی یا گل شده یا از چیز رفته بیرون، یعنی شوت آف تارگت بوده، به قولی تو چارچوب نبود، رفته بیرون. خب یه داده ای که اینجا داریم خیلی جذابه. حالا ما قبل اینکه رستوتونا ادامه بدم یه خورده بریم ویژوالایزیشن ببینیم که گفتیم که اینا رو چجوری دیکود میشه کرد سارق جان. اینکه مثلا پاس بوده یا حمله توپ بوده. خب سوال خوبی پرسیدین. توی این دیتا ست ما یه ستونی داریم به اسم تایپ که قبل از اینکه اصلا اون سطر رو بخونیم، این اولین چیزیه که اون سطر باید بخونیم. اون ستون نشون میده که شوت بوده، کری بوده، مثلا پاس بوده یا چی بوده. و ما یه داکیومنتیشن خیلی خوب هم در اختیارمون قرار داده همین استاتفورم. مثلا من الان این صفحه 20ش 32 صفحه هم هست این داکیومنتیشن. توی مثلا آوتکام الان گفته که قشنگ لیست کرده آوتکام های مختلف. میتونه بلاک باشه، مثلا برای یک شوت گل باشه، آف تارگت باشه، تیرک سیف شده، اینو نمیدونم چیه، ولی خب توضیحاتش جلوی همش نوشته. سیف شده بعد آف تارگت شده، سیف شده بعد به تیرک خورده. مثلا این خیلی واقعا چیزی که همه اینا رو داره، واقعا مفصل و پیچیده میشه. یا مثلا من اینجا یه کنترل اف دیگه بزنم، مثلا میخوایم بدونیم مقدار تایپ چیه دیگه. تایپ های مختلف هم داریم، پیداش بکنیم. event type objects. آها اینا تایپ های مختلف. مثلا bad behavior هم حتی خودش یه ایونت. کری مثلا یه ایونت. اینا تایپ های مختلف شد. یکی از اینا شوت بود، مثلا کلیرنس، به قولی دور کردن توپ توسط دفاع، اینا خودش یه ایونت. دریبل، دوئل، گلکیپر. حالا خیلی این دیتا بله برای تک تک بازیکن‌ها موجوده، اگه که اوپن سورس باشه البته. مثلا همین شما 17 فصل از بارسا الان اوپن سورس، بقیهش دست خودشونه. خب یه خورده ویژوالایزیشن اینجا ببینیم. آها اون کتابخونه ای هم که برای ویژوالایزیشن حالا خیلی خوب و دیولپ شده اسمش هست MPL ساکر، که حالا اسمش هم تو اسلاید اومد. الان ما میخوایم
یه بازی خاص که مسی توش 3 تا شوت زده رو اینجا با هم شوتاشو ویژوالایز کن. مچ آیدی اون بازی خاص که با آخرین بازی یا یکی مونده با آخرین بازی بوده که مسی مقابل اتلتیکو بازی کرده تو بارسا رو، که اون بازی هم 0-0 شد. اینجا آیدیشو میدیم، اطلاعاتشو میگیریم، لاین اپش کیا بودن، شماره پیراهن بازیکن‌ها چی بوده و اینا. و حالا من این 3 تا شوت آیدی رو دستی گذاشتم، یعنی میتونیدم غیر دستی و اتوماتیک کد بزنید، شوت آیدی های مثلا مسی تو اون بازی رو استخراج کنید. این 3 تا رو گذاشتیم و ویژوالایز کرد. حالا اینا خیلی هاش کد آماده بوده که من استفاده کردم و از همین لایبرری MPL ساکر که داکیومنتیشن خیلی خوبی هم داره. الان مثلا این شوت نگاه بکنیم بهش، این محل شوته، مسی از اینجا شوت زده، اینایی که رنگشون سبزه مدافعن، این دروازه‌بانه و اینایی که آبیان هم مهاجمه. و خب زاویه توپ با دروازه مشخص شده و این هم محل نهایی شوته، یعنی اینجا سیو کرده دروازه. این مثلا یه شوت دیگه بوده، این از ضربه ایستگاهی بوده که این هم سیو شده، یعنی موقعی که شوت زده دروازه‌بان اینجا بوده ولی دروازه‌بان پریده اینجا و سیو کرد. این هم ضربه ایستگاهی دیگه که این حالت آف تارگت شده، حالا اینجا یه کمی خوب ویژوالایز نشده و این رفته بیرون، با اختلاف خیلی کمی این ضربه ایستگاهی که مسی زده رفته بیرون. و اگه بخوایم تو قالب جیسون مثلا همین یکی از این شوت ها رو ببینیم، نگاه کنید چقدر مفصله. این توی همون دیتا ست به صورت جیسون بوده اون شوت، آیدی داره، دوباره پریود داره، چه زمانی بوده، کی این شوت رو زده که مسی بوده، بعد دوباره ریلیتد ایونت داریم و شوت. اینجا حالا یه XG داریم که XG رو شاید بعضی بدونن، اگه نمیدونید هم مهم نیست، با هم دیگه قرار تعریفش رو بدیم. یعنی احتمال گل، یعنی به قولی الگوریتم ماشین لرنینگ گفته که احتمال اینکه این شوت اولی گل بشه 11%. دیگه و اینم که اند لوکیشن و چیزای دیگه. و یه چیز خیلی مهمی که اینجا داریم فریز فریمه. فریز فریم یعنی چی؟ یعنی اینکه تو اون لحظه، تو اون فریم از بازی، هر بازیکن کجا بوده و ما چون اون فریز فریم رو داشتیم الان تونستیم اینجوری به این خوبی ویژوالایز کنیم و نشون بدیم هر بازیکن کجا. خب ظاهرا سوالی نیست هنوز. من خیلی دوست دارم این ارائه تعاملی باشه و صدای شما رو هم بشنوم و با هم دیگه بریم جلو دیگه. آره اینم فریز فریم که دوباره لوکیشن هر بازیکن دیگه رو اینجا گفته. خب اینم از ویژوالیزیشن شوت ها. خب برگردیم به همون فایل CSV و یه بار دیگه ستونی به این داده ها نگاه کنیم. ما به فریز فریم رسیدیم. یه ستون داریم به اسم فریز فریم که نشون میده که الان مثلا فلان بازیکن کجاست. مثلا آها باز شد. یه دروازه‌بان کجاست؟ اینا بازیکن‌های خیلی قدیمی مال اون 2004 دیگه. اینا مثلا اینیستا مثلا اینیستا اینجای زمین، لوکیشنش اینجاست یا قبلیش بود. بعد اینکه دوباره تک به تک بوده یا نه، آوتکامش رو گفتیم چی شده،
XG همون احتمال گل، اینکه تو چه حالتی این شوت زده. مثلا این زده 7 والی، یعنی این نیمچه والی بوده به قولی. شوت والی این که مثلا همون اول رو هوا که میاد همون وسط رو هوا بزنی شوتو. مثلا 7 والی یعنی که توپ اول بخوره زمین دوباره بیاد بالا بعد مثلا شوتو بزنی. بعد اینجا دیگه حالا چیز خاصی من نمیبینم که با هم بررسی کنیم. این الان CSV شوت ها بود. خب هنوزم سوال، این ویژوال کردن هایی که سکواکا داره، خب فکر کنم سوالات ادامه داشت. مثلا شوت ها رو در کنار هم مقایسه میکنه و ایکسشون رو میذاره. من ندیدم، یعنی الان نمیدونم دقیقا کدوم چیو داری میگی. آقای محمد سفری، صداتون زدم وصلش. سلام، صدای من هستش؟ بله بله هست، بفهم. من سوالم این بود که این دیتایی که شما دارین میشه اگریگیتش کرد؟ یعنی مثلا خب شما تک به تک همه شوتایی که مسی داره میزنه اطلاعاتش رو دارین، مثلا ایکس جی شوت اولش 11 صدم، دومی نمیدونم 7 صدم، سومی چه میدونم پنالتی 75 صدم، همه اینا به صورت تجمعی هم وجود داره که مثلا ما آمار فصل به فصل اینو داشته باشیم که مثلا ایکس جی کلی مسی توی این فصل به فرض تو کل فصل بوده مثلا 25 و نیم، بعد 30 تا گل زده. یه اطلاعات این شکلی در بیاریم که آره حتما. قابلیت تبدیل وجود داره. من الان یه همچین کدی آوردم و این کار کردم. حالا من تو کد زدنم خیلی با چت جی پی تی، از چت جی پی تی کمک گرفتم، اونم واقعا خیلی خوب کمک میکنه. الان بریم همین چیزی که شما میگیدم ببینیم، چون حالا سوالش پیش اومد. اینجا خب ما شوت ها رو لود کردیم، مثلا فیلتر کردیم که فقط شوت ها رو به ما بده. بعد حالا میایم همین اگریگیشنی که گفتید رو انجام میدیم. الان اینجا این اگریگیشن رو انجام دادیم. مثلا گفتیم بر اساس فصل دسته‌بندی بکنیم. مثلا تو فصل 2006-2007 15 تا شوت بلاک شده داشته، 14 تا گل، 16 تا آف تارگت، یه دونه تیرک، 15 تا سیو شده. و حالا اینا هم خیلی مهمه. و میبینید که بیشترین گل رو توی فصل 2012 داشته، 50 تا گل. حالا همون فصل معروفی که مسی 50 تا گل توش میزنه. حالا میشه اینا رو یه خورده با هم بررسی بکنیم، ببینیم که احتمال گلی که برای اون فصل الگوریتم ماشین لرنینگ داده چی بوده مجموعه، تو کدوم فصل نسبت مثلا گل به احتمال گل بیشتر بوده. ولی قبلش خوبه بریم یه خورده مفهوم XG رو با هم دیگه تو همون اسلاید بررسی کنیم. ناکن ما گفتیم، اینو میخواستم بگم، گفتم اول بریم روی داده ها بعد برگردیم. دو نوع کلا داده داریم توی فوتبال و این شرکت ها غالبا دو نوع داده دارن. یکی ایونت دیتا که الان شما دیدید که پاس و شوت و دریبل و کری و کلیرنس و اینا ایونت دیتا. یکی ترکینگ دیتا که ما به این دسترسی پیدا کنیم که تو هر فریم همه بازیکن‌ها یا حداقل اون بازیکنایی که دوربین تلویزیونی داره نشون میده و دوربین تلویزیونی جابجا میشه تو اون محدوده ببینیم، بدونیم توپ کجاست، بازیکن‌ها کجان و حتی داور کجاست. که این دیتای دوم خیلی داده ارزشمندتریه و خیلی سخت اوپن سورسش میکنن. و مثلا اگه برای 1000 تا مسابقه ایونت دیتا رو استاتبوم اوپن سورس بکنه، ترکینگ دیتا رو برای مثلا
شاید 1/4 اون تعداد مسابقه اوپن سورس بکنه، که البته بازم خیلی خوبه اگه واقعا همچین کاری بکنه. بعد مثلا من خواستم این ترکینگ دیتا رو هم اینجا بهتون نشون بدم. الان این ترکینگ دیتا نکنید ما الان داریم که توی چه موقعی بازیکن‌ها کجا، و شما میتونید این فریم الان برای یکی از همین مسابقات لورکوزن امساله که اینو هم اوپن سورس کرد. مثلا این فریم رو ما عوض بکنیم، مثلا الان فریم 400 رو داریم ویژوالایز میکنیم. و تا این ویژوالایز میشه من اینجا هم نشون بدم این داکیومنتیشن همین کتابخونه MPL ساکر. همچین چیزی رو هم MPL ساکر داره که قشنگ میتونه ویژوالایز کنه، حتی میتونن حرکت به صورت انیمیشنی هم نشون بده. حالا این بازیکن اومد اینجا، توپ پاس داد به اینجا و دوباره این بازیکن پاس داد و توپ رسید به این ور زمین، ناحیه زمین عوض شد، ناحیه بازی عوض شد. این واقعا چیز خیلی خوبیه کتابخونه MPL ساکر. خب خواستیم کم کم بریم سراغ XG ترکینگ دیتا رو. اینم خواستیم نشون بدیم. الان مثلا این یه فریم از بازیه، مثلا من اینو بیارم روی 50، یه فریم دیگه از بازی بهمون نشون بده. این ناحیه که قرمزه اون ناحیه رو داره نشون میده که دوربین تلویزیونی داره پوشش میده و اینا بازیکنای تیم مدافع، زرد و آبی هم بازیکنای تیم مهاجم. خب اینم از دیتای چیز. خود استاتسبام به این میگه دیتای 360. خب به این دیتایی که هر لحظه هر بازیکن کجاست میگه دیتای 360 که روی گیت هابشون هم قشنگ میتونید ببینید. الان این همون ریپوزیتوری استاتسبامبه که اینجا 360 فولدر 360 که بیاین یه سری مسابقه رو داره. حالا اینکه این آیدیاچیان رو باید از همون کتابخونه تر و تمیز برید تیبلش رو نگاه بکنید و اینا، یا مثلا خودتون کد بزنید اکسترکت بکنید بر اساس فصل و اینا، که داده های لورکوزن این فصل هم 360 شون موجوده. خب بریم ادامه بدیم. پس گفتیم دو نوع داده داریم، ایونت دیتا و ترکینگ دیتا. بعد حالا بیاید در مورد احتمال گل صحبت کنیم. کلا چه شوتی به نظرتون چه عواملی تاثیر میذاره که یه شوتی احتمال گلش زیاد باشه یا کم باشه؟ این عوامل رو بیاین دونه دونه با هم دیگه بگیم. شما که من بگم؟ آقا محمد. آره بگید. یکیش خب فاصله با دروازه است. خب یکی زاویه‌ایه که بازیکن داره شوت میزنه، فشاریه که مدافع حریف داره روی شوت بازیکن میذاره. اینجا من بنویسم عوامل تاثیرگذار بر احتمال گل. و اینا چیز چه میگن وحی شده، وحی منظر نیست. یعنی هر شرکتی پارامترهای خودش رو جداگونه تعریف میکنه و حتی یه پارامتر جدید خلاقانه اضافه میکنه بر احتمال گل. بگو. گفتی فاصله از دروازه. فاصله از دروازه، اون دیگه چی؟ زاویه‌ای که داره شوت میزنه، مثلا مرکز محوطه از سمت چپ محوطه به سمت راسته. خب پس منظور زاویه با دروازه است. درسته؟ آره. یه زاویه گفتی، یه چیز دیگه هم گفتی. فشاری که مدافع یا راست دروازه است. چون اینم فرق میکنه دیگه. قبول داری؟ چرا فرق میکنه؟ به جز اینا خواستم با عنوان یه پارامتر دیگه بگم که توپ روی پای تخصصی بازیکن یا پای غیر تخصصی. دقیقاً. یعنی انگار خود زاویه کافی نیست. البته اگه ما زاویه رو
از 0 مثلا تا 180 بگیریم، خود این داره اینکه از سمت راست یا چپ رو هم بهمون میگه. متوجه این که میگم؟ آره. مثلا فرض کنید اینو میخواید بدید به الگوریتم ماشین لرنینگ، اگه مثلا فقط 0 تا 90 بگین دیگه مشخص نمیکنه این از سمت راست یا چپ. خب بعد نیاز دارید که مثلا بهش بگید از چپ بود یا راست. ولی اگه بگید 0 تا 180 دیگه میتونید اینو هم حتی حذف کنید. اگه حالا الگوریتم ماشین لرنینگ خوبی باشه خودش از دل این در میاره که از چپ یا راست. خب دیگه چی گفتی؟ میزان فشاری که مدافع روی مهاجم داره میذاره. آره. خب اینو اگه بخوایم به صورت ریاضی مثلا در بیاریم چجوری میشه مثلا تشخیص داد که تحت فشار هست یا نه؟ نمیدونم، معیاری از فاصله میشه تعیین کرد یا همون چیز گرافیکی؟ اگر که مدافع چسبیده باشه به مهاجم طبیعتا یه فشاری داره وارد میکنه. خب چسبیده بودن رو مثلا ریاضی میشه یه جوری تعریف کرد، مثلا بگی که اگر تا فاصله 1.5 متری بازیکن از تیم حریف کسی اطرافش بود، یعنی تو اون دایره 1.5 متری حول توپ بازیکن مدافعی حضور داشت، این یعنی تحت فشار هست. آره. اینجوری مثلا میشه به صورت ریاضی تعریف کرد. درسته؟ بله. مثلا فاصله از دروازه تعریف ریاضیش خیلی چیز ساده ایه، ولی خب ممکنه برای این مورد یه نفر بیاد حتی یه سری پارامترهای دیگه بهش اضافه بکنه که مثلا آیا اون بازیکنی که داره فشار وارد میکنه از پشتشه یا از جلوشه، مثلا سمت پای تخصصیش هست یا نه. درسته؟ آره. حتی شاید بشه جزئی تر شد که مثلا یه مدافع داره روش فشار میذاره یا یه بازیکن مثلا یه مدافع با مثلا جسه بزرگ داره فشار میذاره یا مثلا یه بازیکن چه میدونم یه بازیکن هافکی که مثلا هیکل کوچیکتری داره مثلا. آره. بعد خب ببینید شما میتونید 100 تا از اینا تعریف بکنید. آره هی میشه جزئی تر شد. این واقعا خیلی خلاقیتیه. خب یه سری چیزا حالا شاید خیلی خلاقیتی نباشه، شما تو همین دیتا ست مثلا ببینید قشنگ همون ستونی که وجود داره بکنید پارامتر، مثلا هد زده یا مثلا با پا از رو کورنر بوده یا از جای دیگه بود، اینا خودش میتونه یه تگ باشه دیگه، یه برچسب، یه پارامتر بدون هیچ تغییری. بعد مثلا ممکنه یه معیار کلی هم تو ذهنم بود که استفاده از داده های قبلیه. یعنی مثلا چه میدونم میگن که فصل گذشته توی لالیگا به فرض 74% پنالتی گل شده، پس امید گل پنالتی میشه 74%. و این امید گل مثلا ممکنه هر سال آپدیت بشه، مثلا یه سال 76% پنالتی گل بشه، ایکس جی پنالتی میشه 76%. آره دقیقاً بستگی داره شما رو چه داده ترین کرده باشید. خب مثلا شما شاید داده فوتبال هم ببرین توی فوتسال، مثلا با همون داده که رو فوتبال ترین کردین برین تو فوتسال مثلا یه خروجی بگیرید، این ممکنه کار بکنه، ممکنه یه حسی بهتون بده ولی خیلی دقت خوبی نداره. خب آره. و خب مثلا داده لالیگا فرق میکنه، داده انگلیس فرق میکنه، هر چیزی فرق. البته نگاه کنید بعضی چیزها رو هم واقعا شما میتونید تو مدلتون بد تعریف کنید. مثلا گفتید پای تخصصی بازیکن، مثلا این راست پای یا چپ پای. مثلا اگر همچین چیزی رو توی مدل دخیل بکنید یه اتفاق بدی میفته. چه اتفاق بدی میفته؟ چه موقعی؟ مثلا یه بازیکن دو پا باشه چی میشه؟
این فکر کنم چیزه رو مثلا داده که روش ترین میشه همون چیزیه که نشونم دادیم که مثلا مسی چند تا از شوتاشو با پای راست زده، چند تاشو با چپ زده و خب هر کدوم از اینا یه نرخ گلزنی داره دیگه. مثلا چه میدونم با پای چپش 100 تا شوت زده 20 تاش گل شده، ولی با پای راستش مثلا 50 تا شوت زده 2 تاش گل شده. اینجوری فکر کنم میشه آره آره، حالا این دقتشو لزومی درست کرد. نداره که حتما اتفاق بدی باشه، خب بستگی به نیازتون داره. ولی مثلا شما شاید یه جایی بخواید بازیکن دو پای خوب رو تشخیص بدید، خب باید موقعیت و فارغ از پای راست و چپ در نظر بگیرید، بعد بگید که حالا مثلا مثلا نسبت گل شدنش تو پای مخالفش مثلا زیاد بوده، پس بازیکن دو پای خوبی مثلا. البته من دیتابیس های دیدم که مثلا بازیکن‌ها رو به مثلا 3 دسته تقسیم می‌کنن، راست پا، چپ پا، هم دقیقاً دو پا. آره اینا هم باز خلاقیت خودتونه که ممکنه بستگی به نیازتون اصلا یه مدل احتمال گل متفاوتی تعریف کنید. فرض کنید مثلا شما توی آره. باشگاه مثلا الان پروژه مثلا کانتر اتک، پروژه مثلا ضد حمله است، خب باید شاید یه جور دیگه ایکس جی رو تعریف بکنید، یه جور دیگه ترینش بکنید. یا مثلا خاص ضربات کورنره، مثلا تیم میخواد ضربات کورنرش رو بهبود بده، اینجا دوباره داستان فرق. خب یه خورده حالا اینا هم دیگه حالا خیلی کشش نمیدیم. خب معیارهای دیگه هم وجود داره، مثل احتمال پاس گل، احتمال اینکه پاس گل باشه یا نه، و اینکه مثلا expected threat، این یعنی هر اکشن شما چقدر تهدید توی بازی داره ایجاد میکنه. مثلا شما پاس رو به جلو میدین، چقدر تهدید داره پاست. یا یه معیار دیگه که مثلا خود استات بام تعریف کردن، مثلا آن بال ولیوه، این هم باز به هر اکشن هر بازیکن تو زمین یه عدد میده، یه عدد میده که این چقدر خوبه. مثلا بین 0 تا 1000، بین 0 تا 1 با دقت مثلا 1000 عدد میده به اکشن بازی، که اینا رو حالا خودتون برید بیشتر در موردش بخونید بهتر. دیگه چی گفتیم؟ خب کتابخانه MPL ساکر که گفتیم برای ویژوالیزیشنه. اینجا یه بحثی داریم به اسم دیتا استوری تلینگ. شما باید بتونی از دل داده ها خوب صحبت کنی، خب یعنی اطلاعات خوب در بیاری. مثلا شما فرض کنید توی تیمید میخواید مثلا به کادرش، به مربیش مثلا یه اطلاعات خاصی رو منتقل بکنید، یا یه تصمیم خاصی بگی مثلا اگه این تصمیم رو بگیری شاید فلان اتفاق بیفته. اینجا مثلا چی بهش میگی؟ هر حرفی رو نمیشه مثلا به زبون خودت به مربی و بازیکن بگی. مثلا فرض کنید من بازیکن به ازای هر 4 تا پاسش مثلا یه دریبل میده و این خیلی زیاده و مثلا جریان بازی رو به هم ریخته. مثلا من میخوام بگم که آقا کمتر دریبل بده، بیشتر مثلا دقت کن توی انتخاب زمانی که میخوای دریبل بدی. خب مثلا یه نمونهش مهدی قائدی بوده دیگه. مهدی قائدی وقتی اومده استقلال همینجوری الکی تو زمین جاهای مختلف دریبل میداده و بی ثمر. بعدتر حالا مربی کی بوده، استراماچونی بود، کی بود نمیدونم، مربی استقلال مهدی قائدی رو به سمتی هدایت میکنه که این بهتر عمل بکنه، چی میگن اثرگذارتر دریبل بکنه، همینجوری شکمی مثلا دریبل نزنه. حالا مثلا من که نمیتونم بیام به بازیکن بگم آقا دقت کن به ازای هر 8 پاس یه دریبل بده. خب اینجور صحبت با بازیکن به درد نمیخوره، الکی بازیکن رو گیج میکنی. این مثلا کار مربیه که بدونه که چجوری مثلا به بازیکن بگه که فلان کارو بکن، یا شما از دل داده ها چی در میارید و چجوری مثلا بهش میگید. آره دیگه میگم خیلی غریزیه، خیلی اصلا سبک صحبت با بازیکن و سبک مربیگری اینا خیلی فرق میکنه با فضای داده ها. این واقعا یه هنره که شما بتونید این فضای داده ها و فضای فوتبال واقعی رو به هم دیگه مپ کنید، یه جورایی اینا رو به هم وصل بکنید.
کاری که حالا تو باشگاه‌های بزرگ مثلا باشگاه اروپایی دارن سعی میکنن انجام بدن. و آره دیگه چی سوالی کسی؟ اگه ضربه سر باشه اصلا این پای تخصصی چی میشه؟ آره دقیقاً دیگه. دقیقاً نکته اینه که شما باید تو تعریف کردن و مدل مثلا ماشین لرنینگ باید به این چیزا توجه. بعد دیگه اینکه داده های حالا لورکوزن و اینا بود، گیتهابش بود که قرار حالا همه این لینک ها رو بفرستیم براتون. بریم به اون سوالی که شما پرسیدین، اگریگیت کردن شوت ها اینا. این مثلا یه دیتا فریم دیگه از مسابقه لورکوزن. خب ما اینجا اگریگیت کردیم، گفتیم که میزان بلاک شدن شوتاش چقدر بوده، آف تارگت بودنش چقدر بوده و اینا تو هر فصل. فصل اول و دوم هم که خیلی بازی نکرده مسی، کلا تعداد بازیاش هم کم بوده. بعد من یه سوال همینجا بپرسم. بپرسیم. فرض کنید که الان ما همون تو سال 2005 2006 یه لیونل مسی هست که کلا 2 فصل بازی کرده، آماراش هم خب خیلی خفن نیست، ولی ایده دارین که چجوری میشه ما تشخیص بدیم که همچین شخصی لیونل مسی میشه؟ یه چیزایی که حقیقتا قبل از اینکه حالا داده بیاد وسط و اینا، خود مربی‌ها و خود واقعا شم خوبی دارن، به قول شم فوتبالی خیلی خوبی دارن. حالا یه وقتی تو زندگی روزمره میگن شم اقتصادی و اینا، مربی‌ها هم یه شم فوتبالی خوبی دارن، خودشون خوب میتونن تشخیص بدن. اما واقعا همیشه تشخیص داده نمیشه. اون شم مربیگری بعضی وقتا واقعا خب مثالش هم هریکین وقتی که بچه بوده، نوجوان بوده، تو آرسنال بوده، بعد آرسنال نگهش نمیداره و هریکین از آرسنال میره. یعنی هم مثلا یه مشکلاتی داشته، هم چاق بوده، هم چی بوده، هم خیلی تو زمین زیاد حرکت نمی‌کرده، اون موقع اضافه وزن داشته و خب بازیکن جذابی نبوده و آرسنال اینو رها میکنه. بعداً میره تو تست تاتنهام هم شرکت میکنه هریکین و اونجا هم رد میشه. بعدتر که یه هریکین میره واتفورد و یه بار واتفورد و تاتنهام تو همون آکادمی و نوجوانان و اینا بازی داشتن، هریکین با لباس واتفورد مقابل تاتنهام هتریک میکنه، 3 تا گل میزنه. بعد اون موقع حالا همین تاتنهام که هریکین رو تو تست رد کرده بود میاد چشمشو میگیره و جذبش میکنه. من اینو به خاطر این پرسیدم که توی چی میگن دیتا فریم بود دیگه، درست میگم؟ اینکه صحنه‌های ما بازی رو داشتیم به نسبت اطلاعاتمون از بازی‌ها زیاد بود دیگه، یعنی مثلا ممکن بود که یه چیزایی رو مثلا ما بتونیم تشخیص بدیم که این بازیکن مثلا جایگیریاش درسته، مثلا انتخاباش به دریبل چه میدونم درسته، شاید مثلا صرفا چون جوسه‌ش اون موقع کوچیک بوده مثلا آمارش ضعیف‌تر بوده یا بود اون تجربه. خاطر اون بحث فریمایی که از بازی وجود داشت اینو گفتم. قطعاً الان بهتر این اتفاق میفته. مثلا اون زمان که هریکین تو نوجوانان بوده، اون موقع داده ها خیلی نبودن که مثلا شاید مسی واضح بوده ولی هریکین که واضح نبوده. هریکین بعدتر شد بهترین تمام کننده جهان. الان امسال هم که تو بایرن ترکوند سر پیریش، خیلی هم جوان نیست. بعد ناکن اصل اینه که به داده ها این شکلی نباید نگاه کرد که الان 9 6 8 کمه. خب مثلا رونالدینیو خیلی بیشتر، نه اینجوری نباید نگاه کرد. شما مثلا باید برید ببینی که چقدر ایکس جی گیره مسی اومده، مثلا چقدر از اینا رو خوب تموم کرده مسی.
مثلا چند درصده؟ اگه درسته مثلا 10 تا دریبل بیشتر نداشته مسی، شاید یه بازیکن 100 تا دریبل داشته. ببین از این 10 تا دریبلای هدفمندی بود. خب مهدی قائدی هم اولش خیلی خوب دریبل میکرد، ولی خب دریبلاش خیلی هدفمند نه. مثلا ایکس جی و اینجور چیزا، یا همون آن بال ولیو که اون حالا این تو این کارگاه واقعا مجالش نیست که در موردش صحبت اونا رو میتونید در موردش مطالعه کنید. حالا این ما تغییرات ایکس جی رو هم میبینیم. مثلا نگاه کنید تو همون فصل 2005 2006 ایکس جی مسی یعنی امید گلش 4.81 بود، درسته؟ ولی چند تاشو گل کرده تو 2005؟ 6 تا. یعنی این بهتر از انتظار ما عمل کرده همون تو فصل 2005 2006 هم. و حالا میتونیم در ادامه بریم این ویژوالیزیشن هم ببینیم. من حالا این اومدم گفتم که آقا یه سری شوت‌ها بلاک شده هر سال، یه سری شوت‌ها سیف شده، یه سری شوت‌ها گل شده. بیایم اینا رو درصداشو ببینیم اطلاعات خاصی به اون میده یا نه. مثلا من واقعا برام سوال بود که آیا درصد شوت‌های مسی که بلاک میشه توی فصل‌های مختلف آیا کم میشه این بلاک شده؟ که می‌بینید نه. این سوال خوبی بود که من پرسیدم، ولی جوابش به ما میگه نه، خیلی این بلاک شدنه، این البته بالایی ها سیو شده است، پایینی ها بلاک شده، درصد بلاک شدنش خیلی تفاوت نمیکنه، خیلی بالا پایین داره نه استاندارد. البته شاید اینا رو بذارید کنار داده های دیگه بهتون معنی بده، یعنی معنی دار بشه این داده. بعد این کل ایکس جی مسیه که تغییرش رو توی فصل مختلف میبینیم. حالا یه سوال پیش میاد، ایکس جی یعنی احتمال موقعیت گل، درسته؟ آیا ایکس جی مسی الان زیاد شده لزوما به این معنی هست که مسی اینجا بهتر عمل کرده تو فصل 2012 مثلا نسبت به 2011؟ نظر شما چیه آقا محمد کیسه؟ نه آقا داوود گفتن نه لزوما. چرا؟ چیزی که خودتون گفتین فکر به دقایق بازی که بستگی داره، ولی در مورد مسی فکر میکنم که دقایق بازی خیلی تاثیرگذار نباشه، چون مثلا نه حالا به دقایق فرض کنید با دقایق بازی برابر تعدادش فکر میکنم موثره. آره نکنید مثلا آقا داوود خب گفته جایگیری خودش و پاس هایی که بهش میرسه هم مهمه. یعنی جایگیری خودش یه عامل تاثیرگذاره که آقا جایگیری بهتر کرد ایکس جی بهتری نصیبش میشه، این پس به خود مسی ربط داره. ولی موقعیت فرض کنید یه ژاوی و یه اینیستا مثلا خیلی خوبی اونجا وجود داره، اونا هم خیلی تاثیرگذارن تو این که مثلا یا وینگرایی که هستن که پاس‌های خوبی بدن و موقعیت خوبی رو ایجاد بکنن. پس با نگاه به این نمودار نمیشه فهمید آیا واقعا مسی اینجا بهتر عمل کرده. شما باید داده‌های زیادی رو بذارید کنار هم که یه مقداری هم شاید کار سختی باشه. و اینجا کیفیت شوت‌های مسی رو دوباره اومدیم رو نمودار بردیم که طی فصول مختلف چقدر تغییر کرده. فصل اول واقعا خیلی اصلا تو باغ نبوده دیگه، خب یه 2-3 تا بازی هم بیشتر بهش ندادن، انتظاری هم نمیشه رفت. این درست نیست واقعا فصل اول و با فصل مقایسه. مثلا 3 فصل اول تقریبا کیفیت شوت برابری داشته، ولی تو فصل‌های بعدی کیفیت شوتاش کاملا بیشتر، که باز این کیفیت شوت رو هم نمیشه فهمید که حالا این از خوبی خود مسی بوده فقط یا
مثلا چند درصد به ژاوی و مثلا اینیستا و وینگراش ربط داشته یا بازیکن‌های دیگه، چند درصد به جایگیری‌های خودش ربط داشته. و تو فصل‌های آخری هم که کیفیت‌های شوتش باید پایین‌تر به طور میانگین و اینم با قولی نمودار فینیشینگش که نسبت تعداد گل‌هایی که زده به تعداد امید گلش چقدر بوده. یعنی مثلا توی فصل 2008 به ازای هر یک گلی که الگوریتم ماشین لرنینگ از مسی انتظار داشته که باید گل بشه، مسی هم تقریبا یه گل زده. ولی تو فصل 2013 بهترین عملکرد داشته. یعنی الگوریتم ماشین لرنینگ، یعنی به ازای هر یک گلی که الگوریتم ماشین لرنینگ از مسی نیاز داشته، مسی 2 تا گل زده، بیشتر از 2 تا هم حتی گل زده. و خب نگاه کنید تو فصل 2012 این نشون میده که اینکه مسی 50 تا گل زد خیلی ارتباطی با فینیشینگش نداره. 2012 یه فینیشینگ معمولی رو داشته نسبت به قدرت تمام کنندگی نسبت به فصل‌های دیگه. این پس دلیلش همون اینه که تو موقعیت گل زیاد و با کیفیتی قرار گرفته که کیفیت 2012 هم بهترین سطح بود، کیفیت موقعیتایی که گیرش می اومد. بعد آره همین. و انگار که قدرت تمام کنندگی مسی اون چیزی نیست که طی فصول مختلف پیشرفت داشته. تو 2007 همون سطحی رو تونسته تجربه بکنه که 2010 تجربه کرده، 2017 هم تجربه کرده، 2019 هم تجربه کرده. آره این هم از این نمودارها. و بیشترین درصد گل هم انگار 2013 داشت از بین شوت‌هاش. بعد این نوتبوک هم که رفتیم، این هم رفتیم، از نوتبوک ها چیز خاصی نمونده، اینا رو هم میبندیم. بریم یه خورده سراغ سوالات. سوال بپرسید. آقا مهرشاد ولیزاده، صداتون رو وصل کنم؟ سلام. عباس و هزار. بفرمایید. صدا میاد؟ بفرمایید. آره صداتون هست. میگم که مثلا این XG که محاسبه میشه مثلا واسه همه فصلات با یه الگوریتم و یه سری داده ها، حالا نمیدونم ماشین لرنینگ که بلد نیستم، ولی مثلا چجوری بگم الگوریتمش یکسانه، یعنی اینجوری نیست که مثلا اون ماشین لرنینگ که ترین میشه مثلا اطلاعاتش عوض شد بعد مثلا یه فصلی به هم عدد زیاد بده به هم عدد کم بده. چرا؟ حالا اینکه یهویی خیلی تغییر کنه که این بعیده. مثلا موقعیت با شما روی یه فصل خاص، مثلا روی 5 فصل آخر رو ترین کردی، بعد حالا اینو ببری رو 2005. این مثلا موقع احتمال گل مثلا 11 صدم یهو نمیشه مثلا 40 صدم. شاید اگه بری روی دیتای همون فصل ترین بکنی 11 صدم مثلا بشه 13 صدم، شاید بشه 9 صدم. و اینکه ما هم نمیدونیم استاتس پامپ روی چه دیتایی ترین کرده، روی کل دادا یا روی داداهای حول همون فصل بوده. این دیگه حالا بستگی به این داره که استاتس پامپ تصمیم گرفته دیتا رو چجوری ترین بکنه، از کدوم دیتا استفاده کنه. اینکه گفتین چرا آمار رونالدو رو هم کنار مسی نذاشتی، چون من اومدم سراغ این دیتا ست استات پامپ و دیدم که داده مسی اوپن سورسه، داده رونالدو رو اوپن سورس نکرده.
دلیلش خیلی ساده بود. من نه طرفدار مسی هم نه هیچ. آقای سمی، استاد سمی. سلام، صدای من میاد؟ بله بفرمایید. خب الان یکم دیر به ارائه چون هم سوالی که داشتم کلا راجع به ابزارها، چه میدونم منابع دیتایی که توی این حوزه های تحلیل فوتبال هستن میشه توضیحی بدی براش نشیم؟ من گفتم من فعلا فقط دیتاهای اوپن سورس استات بومب رو معرفی کردم که اینم ریپوزیتوریشه و دو نوع داده داره که یه داده ایش ایونت دیتا که پاسو شوت و دریبل و کری و کلیرنس و اینجور چیزاست که مثلا برای بارسا رو 17 فصل تو این اسلاید نشون دادیم که چه داده های اوپن سورس ایونت دیتاشون اینا هن. و یه داده هم گفتیم که ترکینگ دیتا. خب نشون میده تو هر فریم از بازی، مثلا یک ثانیه فرض کنید 25 فریم، تو هر فریم از بازی هر بازیکن کجاست، توپ کجاست، داورا کجا، و فقط هم توی اون زاویه نشون میده که دوربین تلویزیونی گرفته. یعنی مثلا اگه دوربین داره 18 تا بازیکن نشون میده، اون دیتای 4 تاشون رو ما نداریم تو اون فریم. که اینجا هم مثلا یه نمونه دیتا فریم چیز رو نشون دادیم، همین ترکینگ دیتا که توی این ریپوزیتوری استاتس بومب تو فولدر 360 گذاشت. و کلا برای کار با لایبرری استاتس بومب و داتا استاتس بومب دو تا لایبرری ما لازم میشه، یکی همین MPL ساکر، یکی هم خود لایبرری پایتون استاتس بومب که حالا کدش هم قراره شیر دیگه. جواب سوال فکر کنم گرفتین. و خب اینا هم مثلا تیبل ها بود دیگه، تیبل هایی که ما با هم دیدیم و دیگه خود نمودار ازش. برای XG فرآیند ترند به صورت سوپروایزد هست یا آن سوپروایزد؟ به نظرم سوپروایزد محسوب میشه دیگه. وقتی شما همچین تگی داری که تو گل شده یا نشده، سوپروایزد فکر کنم محسوب میشه. آره درسته دیگه. خب بریم میخواد ادامه بدیم. میخواستم اینو ازتون بپرسم که شما یه سری مسئله مطرح کنید، مثلا دوست دارید از دل این داده ها چی رو بفهمید و ببینیم با چه ایده هایی میشه. آیا از این داده ها اوپن سورس اصلا میشه استفاده کرد یا این داده ها برای مسئله که شما تعریف میکنید کافی نیست؟ خب من ایده‌ای که ذهن خودم رسید این بود که اونجایی که راجع به هر فریم از بازی بازیکن داریم اطلاعاتی، یعنی داده‌هاشو داریم، مثلا میشه همچین اطلاعات، یعنی همچین نالج هایی رو به دست آورد که مثلا چه میدونم فلان بازیکن از فلان قسمت زمین شوت بزنه احتمال گل زدنش بیشتره. توی آنالیز بکنم به کار میاد. چه برای ایدای هجومی تیم خودمون مثلا آنالیز کنیم، چه برای تحلیل تیم حریف که مثلا مهاجما یا مدافعاشون رو بر حسب مثلا جایگیریایی که دارن بیایم تحلیل که چجوری مثلا جلوشون این مقابله. چیزی که شما میگید ایدهاش اینجا هست. حالا من اینو سرچ کردم، داره میگه که یه جورای هیت مپ در آورده از کجا احتمال گل بیشتره، هر جا بیشتره تو اون هیت مپ سیاه تر کرده یا قرمز تر کرده. بعد حالا این خود این داره میگه که آقا زمین توی بازی توی زمین حریف چی میگن طولی نیست، در واقع دایره ایه. شما با یه شعاع طرفی و هدف رسیدن به خط انتهای زمین نیست، هدف رسیدن به اون گل است. خب
آره همچین ایده هم میشه در آورد که گفتی مثلا من برای مهاجم مثال زدم، برای یه هافبک مثلا میتونه این باشه که مثلا یه هافبک تو کدوم مناطق زمین مثلا درصد پاس سریعش بیشتره، کجا مثلا موقعیت بهتر داره خلق میکنه. چه میدونم بعدش که ما نمیدونیم، مثلا میگم یه هافبک مثل پدری نمیدونیم این هافبک وسط هافبک هجومیه، شاید با این دیتا بشه بهترین پست ممکنه مثلا براش تعریف کرد زمین. دقیقاً نگاه کن مثلا همین که میگی از کجا شوت بزنه از کجا پاس بده، حقیقتش اینه که صادقانه میخوام بگم با تقریبا با این داده های اوپن سورس کار در نمیاد. همون داده های خوبه که دست خودشونه، یعنی دست خود استاتس بومبه، دست خود باشگاه هست. چرا؟ چون شما توی این تیبل فقط فریز فریم یا به قولی ترکینگ دیتا رو به این شکل به این خوبی ندارید. موقع پاس شما نمیدونی بقیه بازیکن‌ها کجا وایسادن. خب این که بقیه بازیکن‌ها کجا وایسادن هم خیلی تاثیرگذاره دیگه، ولی مثلا ما که چیز نداریم نمیتونیم چیز کنیم. ولی اون مسابقاتی که داده ترکینگ دیتاشون هم هست مثل لورکوزن امسال که گفتیم کل داده 360 رو اوپن سورس کردن، روی لورکوزن میتونید از این مسئله طرح بکنید. آره مثلا شما با همین داده تیبلی میتونید مدل احتمال گل خودتون در بیارید و خودتون حالا با این کتابخونه های ایمل یه مدل ترین بکنید برای احتمال گل. چون موقع احتمال گل اون فریز فریم رو دارید، تو این تیبل هم دیدیم دیگه، این فریز فریمش به این بزرگی و خوشگلی و ترتمیزی. ولی برای پاس ها نمیشه، یعنی پاس گل هم شاید تا یه حدی بشه، چون موقع پاس هم حدودی دارین بازیکن‌ها کجا. ولی مثلا یه پاس اون بازی سازی وسط زمین خیلی ازش در نمیاد. از داده‌های اگریگیت شدن فکر کنم میشه مثلا ابزارهای کلاسیفیکیشن رو استفاده کرد که برای مثلا خرید بازیکن توی نقل و انتقالات ازش استفاده بکنیم که مثلا ما توی پستی بازیکن میخوایم، بعد با توجه به آمارهای مختلف بازیکن که فکر کنم اتریبیوتاش هم زیاده، طبق اینا بیایم گزینه‌های مختلف رو بررسی کنیم، هی فیلتر کنیم، بعد مثلا به 10-15 تا بازیکن برسیم، بعد این 10-15 تا بازیکن رو با معیارهای ریزتر با هم دیگه مقایسه کنیم، تاش مثلا به اون مدیر باشگاهی که اگر که به عنوان تحلیلگر دیتا داریم کار میکنیم مثلا بگیم فلان بازیکن مثلا میتونه خرید بهتری باشه. آره دقیقا همچین کارهایی تو باشگاه بزرگ انجام میشه، ولی من نمیتونم این کار انجام بدم. چرا؟ چون داده هاشم دستم نیست و تو تیم با اون بزرگی و خوبی هم نیستم و قطعا با اون ترکینگ دیتا هم نیازه برای چنین کاری. مثلا یه نفر گفته بود که اوور پرفورم لزوما خوبه، لزوما نه. شما فرض کن یه بازیکن بهترین تمام کنندگی داره، مثلا من که تو خونم نشستم هر موقع جلو دروازه توپ دستم بیاد بهترین شیوه ممکن مثلا گل میکنم، مثلا نسبت گل به ایکس جیم 4. خب ولی فرض کنید هیچ کار دیگه نمیتونم تو زمین بکنم، نه دریبلینگ خوبی داشته باشم، نه جایگیری های خوبی داشته باشم مثلا، نه هیچی. خب اون موقع اون اوور پرفورم کردنم تو اون یه معیار خاص به چه درد میخوره؟ مهدی گفته که من خوندم که لیورپول با دادمش حالا تصمیم گرفته آرن اسلات رو به جای کلوب بیاره. برام جالب. آره اینم خیلی حالا این لیورپول یه آقای خیلی جالبی توش هست به اسم ویلیام سپرمن. اینو سرچش کنید، آدم جالبیه. این قبلا تو فوتبال آمریکایی کار میکرده
تو داده‌های فوتبال آمریکایی. بعدن گفته که دیدم خیلی خیلی سرراست داده‌های فوتبال آمریکایی و خیلی جذابیت برام نداره. بعد اومد سمت فوتبال و تو لیورپول رئیس دیتا ساینتیستا و اینا شد. و این خیلی آدم تاثیرگذاری بوده تو باشگاه لیورپول. قبلا هم توی چیزای اتمی و انرژی اتمی و اینجور چیزا. محمد علی هم گفته که من بیشتر دوست دارم این سایت فوتبالی بدم به یه بازیکنی یا باشگاهی، مثلا دوندگی یه بازیکن. آره خب حالا ولی نمیدونم چی در موردش میشه گفت و چه سوالت دقیقا چیه. علی گفته اصلا این که بازیکن ایکس جی بالایی داره توانایی خودش تو جاگیری هم برمیگرده، نه فقط توانایی موقعیت سازی هم تویش. آره ایکس جی آره، ولی فینیشینگ نه. فینیشینگ صرفا همون موقعی بررسی میشه که بازیکن توپ به دستش رسیده. نسبت گل به ایکس جی دیگه حالا خیلی ربطی به جایگیریش هم نداره لزوما. شاید البته میتونه بازم ربط داشته باشه، شاید یه کورلیشن داشته باشن، یه تاثیری داشته باشه. بعد من دوست دارم بریم اینا رو هم بیشتر با هم ببینیم، ببینیم چیا داره استاتسبام. نه بخشت MPL ساکر یه گالری داشت اینجا، من دوست دارم. آها بکنید چیا رو میشه باش گرفت مثلا، یعنی ابزار ویژوالیزیشنه. رادار چارت، پیتزا چارت، کالرفول پیتزا، بامپی چارت، کاستومایز کالر مپس، سایبر پانک، اینا پیچ همش تمای مختلف. هیت مپ باشه، بخوای دو تیم رو مقایسه کنی، پس نتورک بسازی، بعد بخوای ناحیه ها رو مثلا تقسیم بندی کنی. مثلا اگه به الگوریتم های CNN هم علاقه‌مندی دارید، کانولوشنال نورال نتورکس، بعضی وقتا همچین تصاویری هم برای گرفتن خروجی، حالا اگه تگ زدید اتریبیوتی بخواید پیش بینی بکنید توی موقعیت خاص بازی یا یه دیتا فریمی، ممکنه CNN هم به دردتون بخوره. ولی خب CNN چیه؟ CNN به تنهایی چه مفهومی میده؟ هنر اون مسئله‌ایه که شما تعریف میکنید که آیا یعنی CNN ابزاره، مهم اون مسئله‌ایه که شما تعریف میکنید. اینا حالا صرفاً به عنوان نمونه گفت. مثلا این پس نتورک دیگه چی؟ اینا هم باز جالبه. پیسو اگزامپلزش بود. اینا هم از MPL ساکر. حالا یه مسئله‌ای که این هم داکیومنتیشن اون ترکینگ دیتای استاتسبام که گفتیم لورکوزن امسال کاملا اوپن سورسه و برایم گفته که هر بازیکنی کجاست و یا آرایه میده. مثلا این نمونش. حالا من قبلا اینا دیگه به عنوان نکته پایانی یه مروری بخوام روش داشته باشم، قبلا توی باشگاه گفتم برم در مورد همون بوشهر، یه فضای خودمونی هم بود، برم در مورد ضربات کورنر حالا یه نگاهی داشته باشم بهشون. اینا قبلش متنش رو قبلا تو نشر حرکت گذاشتیم، اگه خواستین بخونید. اینجا مثلا این ارائه در مورد این بود که بیایم بین تو ترید آف ضربه درونگرای کورنر و برونگرا بررسی داشته باشیم، ببینیم که مثلا کیفیت شوت‌های اصلا این بیشتر یا اون، کدوم راحت میشه شوت بزنیم، کدوم بیشتر گل میشه. حتی میتونیم تیم به تیم بررسی کنیم، چه تیمی رو درونگرا ضعیف‌تره، چه تیمی رو برونگرا ضعیف‌تره، چه تیم مدافعی رو درونگرا ضعیف‌تره، چه تیم مهاجمی رو برونگرا مثلا قوی‌تره. مثلا شما میتونید بررسی کنید آقا اگه فولام روی درونگرا جایگیریاشون ضعیف‌تره تو کورنر، مثلا من مقابل فولام کورنرها رو مثلا درونگرا بزنم.
ممکنه هم هیچ کورلیشن نداشته باشه. خب ممکنه هم داشته باشه. اینا دیگه همش مسئله است که بررسی بشه. کسی میتونه بگه چرا موقعی که روی درونگرا، یعنی بازیکن چپ از راست بزنه و برعکس بازیکن راست هم بازیکن چپا از چپ بزنه میشه برونگرا، چرا کیفیت شوت های تماس اول درونگرا مثلا بیشتر از برونگرا بوده؟ میتونه کسی شهودی بده؟ آقا محمد شما شهودی داری چرا این بیشتره؟ من تنها شهودم اینه که تو پی اس این کار انجام میدادیم همیشه، ولی نمیدونم با زاویه شاید توپ یه جوری ارسال میشه که دروازه‌بان نمیتونه توپو راحت مهار کنه. حالا من اینجوری هم می‌دونم. یعنی وقتی از سمت راست بزنیم بازیکن راست با ارسال میکنه، اینا با منطق پی اسی که پی اس و فیفا که خودم بازی کردم میگم معمولا راحت‌تر توپو مهار میکرد. آها نه این بحث دروازه‌بان نیست، این فقط داره وقتی مقایسه میکنه، اصلا کاری نداره. این فقط وقتایی رو داره میگه که یه نفر توپ به سرش خورده و شوت رو موفق شده بزنه. یعنی این مقایسه در با فیلتر کردن حالتایی که دروازه‌بان نگرفته و مهاجم تونسته شوت رو بزنه. خب یه شهودی که میشه داد اینه که اینجور ارسال معمولاً به گل نزدیکتره و اگه شما بزنی احتمال گلش خب بالاتره اگه بتونی بزنی، ولی اینجا دورتره. و یه شهود دیگه هم داره، اینکه جهت توپ اینجا خودش به سمت دروازه است، خیلی شما نمیخواد زحمتی بکشی و محکم هد بزنی که جهت توپ تغییر بکنه، با یه تماس کوچیک ممکنه توپ بره تو گل. ولی اینور توپ داره مثلا اینوری میاد، مثلا این سمت چپ توپ داره رو به داخل زمین میاد و شما برای اینکه هد بزنی کارت سخت‌تر هم هست. معمولاً این برونگراها گل‌های زیباتری رو میسازن، ولی خب سخت‌ترن که زیباتر دیده میشه. چرا مثلا برگردون گل زیباییه؟ چون سخته، هر کسی هر موقعی نمیزنه، کم پیش میاد. ولی از اونور این که تو تماس اول شوت بزنی مثلا اونور آسون تره، 25% میشه شوت زد، چون بازیکن‌ها بازترن، احتمالاً شهودش مثلا میتونه این باشه، بازیکن‌ها بازترن، پخشترن. ولی اینجا خیلی توی درونگرا خیلی بازیکن‌ها همه میریزن تو 6 قدم. و حالا مقایسه‌های دیگه که اینا رو حالا همون متن و همون ترجمه بخونید توش نوشته شده. و اینم مثلا دوباره آمارایی که اپتا داده، هر تیم چند درصد اون این فصلی که گذشت فصل قبلی چقدر چیز زده، بعد کورنرهای بلند در برابر کوتاه چجوری بودن، استراتژی هر تیم چجور بوده، ایکس جی ها اگه مثلا رو دوم ارسال میکردن، وسط ارسال میکردن یا اول ارسال میکردن چجوری بوده. بعد دوباره مثلا در مورد صحبت میکنیم چرا اکثر تیم‌های بزرگ روی تیرک اول تمرکز میکنن و فلان اینا. بعد دوباره مثلا شما میتونید نقشه بزنی ببینید که هر تیم کورنراشو غالبا به کجا چند درصد ارسال کرده و بعد چه بازیکنی جایگیریاش خیلی خوب بوده که مثلا تو اون 2 فصل قبل فابیان شار و فندایک بهترین جایگیری‌ها داشتن، احتمالاً تو این فصل گابریل از آرسنال بهترین جایگیری‌ها داشته و بعد دوباره چقدر تیم‌ها پک میکردن تو 6 قدم و اینا. خلاصه کلا جالبه دیگه. و ارائه من تموم شد. الان دیگه نوبت سوال شماست. مهدی. سلام، صدا میاد؟ بله. این سوال بیشتر حالت فلسفی داره.
ببین به فرض مثال من الان فکر میکنم که وقتی مثلا بازیای امسال این 5 6 سال اخیر رو میبینم نسبت به مثلا بازیای 10 سال پیش 15 سال پیش، اینا که مثلا 15 سال پیش خیلی بی‌نظم بازی می‌کردن، ولی مثلا بازی امسال خیلی مثلا چه میدونم نظم و دقیق و ایناست، مثلا نوع دفاع کردن تیم‌ها عوض شده، نوع پاسکاری تیم‌ها با هم عوض شده، فوتبال خیلی تاکتیکی تر شده. خب آره. و از جهاتی جذابیتش کمتر شده، خیلی همه چیز فرمولی شده و مهندسی شده انگار پیش میره. حالا شاید کس بگه نه قبول نداشته باشه، ولی خب تغییر رو میتونیم ببینیم که فوتبال مثلا این 5 6 سال اخیر فوتبال قبل از 2008 نیست. یه گیفه هست نشون میده آرسنال و چلسی با هم بازی میکنن 2005 2006 هی تو کارو میندازن سمت هم دیگه، اصلا تاکتیکی دیده نمیشه. حالا سوالم اینه، فرض کن که هوش مصنوعی پیشرفت میکنه و داده محورتر هم میشه فوتبال، احتمال یک روزی مثلا در طی 6 7 سال آینده به جای میرسیم که هوش مصنوعی در هنگام بازی خودش داره نگاه میکنه بازی رو، شبیه یک سرمربی پیشنهاد میده آقا الان فلانی بره تو فلان کورنر رو فلان جور بزنید، فلان ضربه آزاد اینجوری بزن، تو پاس رو اینجوری بده و فلان میسن. از یک جایی به بعد حد تئوریکش رو بخوایم ببینیم همه داده ها رو خب داره و کلا همه چیز قابل پیش بینی میشه. خب خواستم نظرتون راجع به این بدونم که در چنین شرایطی، یعنی انگار ما بازی از یه حالت رندومنس بالا داریم تبدیلش کنیم به یک بازی که همه چی توش مشخصه، تبدیل میشه به شطرنج، تبدیل میشه به نهایتا دوز. انگار همچین چیزی میشه دید یا نه؟ خیلی سوال خوبی بود. جواب خودم به اینه که تا حدی شاید آره خیلی تاثیرگذار باشه، ولی میگم که 70% نه، 70% نمیشه. چرا؟ چون فوتبال یه چیز انسانیه. حالا تو ارائه قبلی که دیتا انجینیر آرسنال اومده بود اونجا هم یه مقداری بحث این شد و یه سری از این جنبه‌های روانشناسی و انسانی فوتبال رو بررسی کردیم. اونجا مثلا گفتیم آقا توی شطرنج شما میتونی بذاری بازی 1 میلیون بار اجرا بشه، شبیه سازی بکنی، یا حتی فوتبال پس و فیفا شما میتونی 1 میلیون بار شبیه اجرا کنی، شبیه سازی بکنی و داده بگیری، هوش مصنوعی حتی تصمیم بگیره بدون اینکه هیچ احساسات و هیچ انسانی و هیچ روانشناسی اون وسط دخیل باشه. اما فوتبال الان شما فرض کنید هر چقدرم، من خودم از منچستر سیتی خیلی خوشم نمیاد، آرسنالی هم هستم طبیعتا، این اتفاق هم طبیعیه که بیفته، ولی آیا مثلا میتونیم همه چیز رو به این تقلیل بدیم که تیم دیتای منچستر سیتی خیلی خوب بوده یا مثلا لیورپول تیم دیتاش خیلی خوبه و قرار منچستر سیتی مثلا بهترین نتیجه بگیره، پول هم که داره؟ نه. وقتی نگاه میکنید میبینید خیلی مسائل انسانی هم اونجا درگیره. آقا همین مهندس شاهین جعفری تو ارائه قبلی مثال زد از مانوئل آکانجی. مانوئل آکانجی الان به 5-6 تا زبان میتونه صحبت بکنه و خود این به 5-6 زبان صحبت کردن توی فضای تیم خیلی تاثیر میذاره، حتی توی تاکتیک تیم هم ممکنه تاثیر بذاره. اون ارتباطی که توی زمین و خارج زمین با بازیکن‌های دیگه آکانجی میگیره قطعا تاثیرگذاره. بعد اینکه بازیکنی حالش خوب نباشه، یه بازیکنی از لحاظ ذهنی آماده باشه، اینا واقعا انسانیه، واقعا تاثیر هم سرمربی هم خود زندگی بازیکن‌ها، هم حتی بحث‌های کالچرال هم به قولی داره، بحث فرهنگی هم داره دیگه. احتمالاً آرسن ونگر اون موقع اگه بازیکن فرانسوی جذب میکرد راحت‌تر بود، یا مثلا تو اسپانیا احتمالاً شما با بازیکن‌های آرژانتینی بهتر میتونی ارتباط بگیری. چرا؟ چون اونا هم زبانشون اسپانیاییه. من چون میبینم که فوتبال یه چیز انسانیه تهش و هیچ وقت شما نمیتونی یه ربات رو بذاری تو زمین. میتونی با یه ربات با یه انسان صحبت کنی، ولی ربات ها نمیتونی بذاری زمین و نمیتونی اینو سیمولیشن بکنی و اینا.
به نظرم به همچین جایی نمیرسه فوتبال که بخوایم از ورود هوش مصنوعی بهش نگران بشیم. این نظر شخصی خودم. و حتی حالا اول ارائه هم گفتیم، اول ارائه فکر کنم نبود، بحث این دیتا استوری تلینگ شد که آقا من میخوام با بازیکن صحبت بکنم، نمیتونم با زبون داده ها و تیبل و اینکه فلان چیز رو 2 برابر بکنه اینا باش حرف بزنم. اصلا حتی به زبون انسانی من چجوری میتونم، اصلا یه دیتا ساینتیستی که تو باشگاه همون آقای ویلیام اسپرمن چجوری با تیم ارتباط میگیره؟ آیا خودش مثلا مستقیم با بازیکن‌ها حرف میزنه یا نه؟ طبیعتا اینجوری نیست، وظیفه‌ش این نیست که با بازیکن‌ها حرف بزنه. شاید جلساتی رو هم با مثلا یورگن کلوپ داشته باشه، جلساتی رو با تیم مثلا استعدادیابی هم داشته باشه، یعنی شاید که نداره قطعا، ولی اصلش اون کار روانی و اون هنر و اینجور چیزا دست کلوپه. و یه وقتایی هم وسط بازی اینقدر هیجان میره بالا، اینقدر جو ورزشگاه سنگین میشه که یه تصمیمات خیلی خیلی مهمی دست سرمربیه که یهویی تصمیم بگیره و این واقعا کار هوش مصنوعی شاید نباشه. حالا نظر خودت چیه؟ چی حس کردی؟ هستی؟ زدم میکروفون سوال میشه. آره میکروفونم به فحاشی طول کشید. رو چی منظورت بود؟ چی حس کردم؟ خودت جوابت به این سوال چیه؟ فکر میکنی سرنوشت فوتبال چی میشه مثلا 10 سال دیگه؟ سرنوشتش به نظرم نه، منظرم چیزتر میشه، همینطور داده ای تر و نمیدونم، بعد برگردیم به اون سوال عقب، آیا فوتبال امسال جذاب تر یا فوتبال 10 سال پیش؟ اینو خودت چه شکلی میگی اگه قرار باشه اینو بگی؟ من فوتبال الان رو بیشتر دوست دارم حقیقتش. چرا؟ چون از لحاظ فکری چالشی تره. ولی خب به فرض مثال همون سیتی با پول و اینها میتونه بخره قهرمان شه دیگه. نه لزوما دیگه، به خاطر حالا اون مسائل انسانی که هست. الان مثلا لورکوزن امسال اومده بالا، خب این من حس می‌کنم هنوز فرصتش هست و بحث دارای فوتبال یه نکته هم هست در برابر ورزش‌های دیگه، چون خیلی پیچیده تره، کلا خیلی نمیتونه مثل شطرنج و بیسبال و فوتبال آمریکایی داده‌ای بشه. حالا همین آقای ویلیام اسپرمن میگه که من خودم تو فوتبال آمریکایی بودم و دیگه به ته برام رسید، دیدم که دیگه هیچ مسئله‌ای وجود نداره حل کنم، یه همه چیزش انگار مشخصه. ولی خب فوتبال اینجوری نیست. الان مثلا از همون سال 2005 شده که بوده بحث داده شروع شده، یا حتی قبلتر یه نفر دستی داده رو جمع می‌کرده، حتی سال 1990 اینا. اینجوری نشده. بیسبال مثلا، بیسبال حالا فیلم مانیبال که معروفه اگه دیده باشید، مثلا توی چند سال دیگه بحث داده‌اش به تهش رسید، دیگه انگار مسئله خاصی نبود که حل بکنه. ولی فوتبال این پیچیدگی رو انگار هنوز داره و هنوز انگار پیش بینی ناپذیرتره و این پیش بینی ناپذیریش باعث میشه یا یه تیمی مثل لورکوزن با سرمربی خوب، با بازیکن‌های خوب بیاد بالا، یا همین اتفاقی که برای لستر سیتی افتاد. البته لستر سیتی هم خیلی از داده ها استفاده میکنه. 2016 قهرمان شد، خب این خیلی که همین 7-8 سال پیش بوده، همین 6-7 سال، اون موقع هم بس داده ها بوده.
و حتی ممکنه به نظر من به تیم‌های ضعیفتر هم داده ها این فرصت رو بدن که اونا هم خودشون رو نشون بدن اگه بتونن خوب از داده ها استفاده بکنن. یعنی دیگه قرار نیست مثلا بارسلونای قهرمان باشه که لزوما مسی رو جذب کنه. حالا بگذاریم. خیلی ممنون که اومدین. خوشحال شدم که تو این ارائه شرکت کردین. حالا انشالله ضبط شدهش هم اگه ضبط شدهش قرار بگیره انشالله و مشکلی نداشته باشه میتونید اونم داشته باشید. کدها و فایل ها و اینا رو هم رو کانال میذاریم. خیلی ممنون. خدا قوت. سلامت باشین. دمتون گرم. راه ارتباطی تو کانال میتونید تو کامنت پیام بدین. تا من میبینم. اینم آیدی تلگراممه. آره همین. ایمیل هم ایمیل نمیخواد دیگه، تلگرام کافیه. خب خداحافظ.